رونمایی از بزرگترین تونل شناوری ایران، انبار بزرگ شناوری ایران. نتا از واحد پشتیبانی قایق‌های تندرو ذخیره خودش رونمایی کرد. رونمایی از قایق تندروی طارق، جدیدترین قایق تندروی ایران. با ما همراه باشید. روز گذشته بود که نیروی دریایی سپاه یا همون نتا از اولین محل دپوی قایق‌های تندرو خود رونمایی کرد. محلی که برای نگهداری قایق‌های تندرو هنگام تهاجم سنگین دشمن هستش و برخلاف ادعایی که شده در رده‌بندی شهرهای موشکی قرار نمیگیره و جزو تونل‌های نگهداری ناوگان دریایی در موقعیت خلیج فارس شناخته میشه. تونلی که در عمق 500 متری زمین و امکان سرکوبی شناورهای رزمی ایران رو ناممکن میکنه. این تونل که تاکنون اسم یا مشخصات زیادی از اون منتشر نشده و دارای حواشی خودش هم بوده، از جمله امکان سرکوب توان رزمی این پایگاه به دلیل نداشتن تونل‌های دریایی و غیره که در ادامه این ویدیو به اون خواهیم پرداخت. حتما ممنون میشم تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. به شکل کلی ساخت این چنین تونل‌هایی یعنی تونل‌های زیرزمینی که طبق ادعای سپاه 500 متر زیر زمین هستن، فرآیندی بسیار پیچیده، هزینه بر و طولانی مدت و احتمالاً همین پایگاه که رونمایی شده هم یه پایگاه با قدمت 2 تا 5 ساله باشه، چرا که بارها با این مورد رو در رو شدیم و دیدیم چه ارتش و چه سپاه مخفی کاری‌های بالایی در ساخت چنین تونل‌های نظامی داشتن و دارن و معمولاً هم از تونل‌های لو رفته خودشون رونمایی میکنن که مگاسیتی موشکی جدید سپاه در اصفهان هم از جمله این پایگاه‌های ذکر شده است. طی چند سال اخیر نیروی دریایی سپاه به دلیل ماهیت چریکی خودش از کمبود مراکز پشتیبانی و نگهداری تخصصی رنج می‌برد و به همین دلیل که همیشه به دنبال ساخت مراکز پشتیبانی بوده و از طرفی هم در این امر موفق بوده. همونطور که خبر دارید شنبه شب هم از اولین محل دپوی شناورهای هجومی خودش رونمایی کرده. البته این مکان دچار نواقصی هم بود ولی کاری فعلا به این موارد نداره و نمیخوایم به موضوع اصلی مس تبدیل بشه. این تونل در عمق 500 متری زمین ساخته شده و دارای یک درب ورودی بوده که در تصاویر ماهواره‌ای هم دیده شده. از نکات مثبت دیگر این پایگاه هم اینه که با این کار هزینه نگهداری شناورهای تندرو به شدت پایین میاد و از اونور هم در کنار قایق‌های تندرو موشک‌های ضد کشتی هم ذخیره میشن و در برابر شرایط طبیعی جوی مثل نور خورشید و برف و باران هم حفاظت میشن. اما آیا ایران اولین کشوریه که برای نیروی دریایی خودش تونل میسازه؟ جواب خیره. در طول سالهای جنگ سرد، طرفهای درگیر در این مناقشه طولانی همواره به دنبال راهی به منظور حفظ سامانه‌های بزرگ نظامی خودشون مثل بمب‌افکن‌ها یا زیردریایی‌های خودشون بودن. ساخت آشیانه‌های مستحکم، نصب توری‌های فریب دهنده و استفاده از تدابیر پدافند غیرعامل از جمله روش‌های حفاظت از این تجهیزات بوده و هست که روز به روز هم به دلیل پیشرفت فناوری‌های شناسایی بیشتر شبیه تجهیزات واقعی ساخته میشن. زیردریایی‌ها نیز از جمله یگان‌هایی بودند که نیاز خاصی به این پایگاه‌ها داشتند. در عمده زمان جنگ سرد، شوروی سابق فاقد ناو هواپیمابر و توان ضربه زدن متعارف به پایگاه‌های ساحلی آمریکا بود. اما بالعکس این آمریکا بود که در نزدیکی آب‌های ساحلی شوروی حضور پررنگی داشته و بسیاری از پایگاه‌های دریایی از جمله اونهایی که مربوط به زیردریایی‌های این کشور بودند جزو اهداف اولیه آمریکا و ناتو محسوب می‌شد. به طور کلی این پایگاه‌ها بر اساس یک ورودی به اندازه شناور مورد نظر ساخته شده و کلیه تأسیسات مورد نظر در زیر زمین توسعه پیدا می‌کنند. حوضچه‌های خشک مربوط به تعمیرات، انبارهای نگهداری و همچنین تسلیحات و حتی بخش‌های مربوط به اسکان و استراحت خدمه نیز در این شهرهای زیرزمینی ساخته شدند. اما این تونل‌ها چگونه ساخته میشن؟ همونطور که گفتیم این پایگاه‌ها تنها فواید اونها حفاظت و استحکام نیست بلکه پنهانکاری هم هست. فعالیت‌ها و تأسیسات در این پایگاه‌ها از دید بصری و تجهیزات ماهواره‌ای دشمن مخفی میمونن که این امر باعث افزایش امنیت اونها میشه. اما فرآیند ساخت چنین پایگاه‌هایی چگونه خواهد بود؟ ابتدا مکان مناسب برای ساخت پایگاه انتخاب میشه. این مکان‌ها معمولا در مناطق کوهستانی یا در عمق زمین قرار دارن تا از دید دشمن مخفی بمونن و در برابر حملات مقاوم باشن. سپس بعد از انتخاب مکان، حفاری تونل‌ها و فضاهای زیرزمینی آغاز میشه. این پایگاه‌ها باید طوری باشن که برای عملیات‌های اضطراری مناسب باشن.
دیوارها و سقف‌های تونل‌ها با مواد مقاوم و بتون مسلح تقویت میشن تا در برابر انفجارها و حملات مقاوم باشن. همچنین یک سری سامانه‌های پدافندی هم براش در نظر باید گرفت. پس از اتمام ساخت و تقویت تونل‌ها، تجهیزات مورد نیاز مانند سیستم‌های پرتاب موشک، مراکز کنترل و فرماندهی و انبارهای ذخیره‌سازی نصب میشن. در نهایت پایگاه به طور کامل آزمایش میشه تا از عملکرد صحیح اون اطمینان حاصل بشه و سپس به بهره برداری میرسه. این مراحل به دقت و با تمرکز بالا باید انجام بشه. اما چرا به این پایگاه اینقدر نقد و انتقاد میشه؟ دلیل این نقد و انتقاد چندین مورد هست که اول از همه اینه که محل پایگاه لو رفته. دوم اینکه پایگاه شناوری به خاطر فعالیت‌های مخفیانه و از طرفی با ارزش‌ترین دارایی‌ها مورد بهره برداری میرسن، نه قایق‌های تندرو. سوم نحوه حفاظت پایگاه و بحث فعالسازی شناورها. حفاظت این پایگاه به شدت ضعیفه و به راحتی میشه به اون آسیب زد، اونم فقط با بمبارون درب ورودی پایگاه. بحث فعالسازی هم باید بگیم که متاسفانه این بحث درست بوده، چرا که ممکنه شناورها اصلا به فعالسازی نرسن و بحث فعالسازی شناورها شاید ساعت‌ها طول بکشه، حداقل 1 ساعت، چرا که پایگاه آب درونش نیست و شناورها باید با خودرو کشنده جابجا بشن. در کل پایگاه از جهاتی خوب بوده و از جهاتی خیر. پایگاه‌های زیر دریا در ایران هم در منطقه 4 دریایی سپاه در عسلویه است. این پایگاه از سال 1387 یا 2008 شروع به ساختش بوده و تونل‌های ذخیره‌سازی اون از سال 2010 شروع به کار کردن. و امروز بخش ذخیره‌سازی قایق تندرو مسلح، موشک‌های کروز زیر دریایی‌های هدایت‌پذیر و پهپاد و مین‌های دریایی ازش رونمایی شده. اما داخل تونل شناوری ایران چه شناورهایی نگهداری شده یا چه موشک‌هایی؟ عمده قایق‌های تندرو نیروی دریایی سپاه در این تونل میتونن به شکل مستقل پشتیبانی عملیاتی بشن که از جمله اونا میشه به قایق تندرو سراج تا ذوالفقار و سری بهمن اشاره کرد. قایق تندرو جدیدی به نام طارق هم رونمایی شده که میتونه به سرعت 100 نات برسه، چرا که بدنه اون کربنی بوده و همچنین سپاه مدعیه که این قایق پنهانکاری راداری هم داره که هرچند چنین چیزی در دریا معنا نداره. شناورهای دیگر هم شناورهای ذوالفقار هستن که میتونن به سرعت 50 نات برسن. علاوه بر تیربار جلو، این قایق ها میتونن 2 تیر از انواع موشک‌های کروز رو حمل کنن که جلوتر به اونها اشاره میکنیم. اما چه موشک‌هایی روی قایق ها نصب بود؟ جالبه بدونین نیروی دریایی سپاه و ارتش اصولا دارای یک زرادخانه مشابه هستن. و تنها تفاوت این زرادخانه ها موشک کروز پاوست که به تازگی وارد خدمت نتسا شده. و ساده‌تر بگم، همونقدر که سپاه قایق‌های تندرو داره، ارتش هم در همون وضعیت مشابه قرار داره. اولین موشک سری قدیر هست. قدیر نسل جدیدی از موشک کروز ایرانه که با برد 300 کیلومتر اهداف دریایی دشمن رو با دقت و قدرت تخریب بالا منهدم میکنه. و تنها یک فرماند از این موشک توانایی پوشش تمام خلیج فارس رو داراست. علاوه بر این، موشک از موتور توربوجت استفاده میکنه و با این موتور به سرعت 0.9 ماخ یا 995 کیلومتر بر ساعت میرسه. موشک بعدی موشک قادره. این موشک تاکنون در 2 نوع دریاپایه و هواپایه ساخته شده و از قدرت تخریب بالای علیه اهداف ساحلی و کشتی‌های جنگی برخورداره. طول موشک 740 سانتی متر هستش و قطر اون 36 سانتی متر. موشک در حین پرواز سرعتی بالغ بر 0.9 ماخ داره و برد موشک 200 کیلومتر اعلام شده. همچنین وزن کلک اون هم 200 کیلوگرمه و از موتور توربوجت با سوخت مایع بهره منده. ارتفاع پروازی این موشک 4 تا 5 متر از سطح دریا هستش که احتمال شکار شدن توسط پدافند دفاع نقطه‌ای و موشکی ناوگان رو کاهش میده. به جز این ویژگی ها، این موشک از سیستم هدایت پرواز هومینگ فعال و اینرسی استفاده میکنه. موشک بعدی موشک نصیر. پس از ساخت نسخه هدایت فروسرخ نصر با نام نصر بصیر، نسخه صادراتی این موشک با نام CM90 نصیر ساخته شده. موشکی که علاوه بر کشیده تر شدن بدنه و بزرگتر شدن ابعادش از پیشران توربوجت هم بهره میبره. این موشک نصیر با قابلیت پرتاب از روی پلتفرم های ساحلی و دریایی دارای حداقل و حداکثر برد 10 و 90 کیلومتر و با قطر 180 میلیمتر و طول حدود 4 متری با وزن 351 کیلوگرمی میتونه سر جنگی 130 کیلوگرمی رو با سرعت حداکثر 8 ماخ حمل کنه. پس بیشتر میشه گفت این تونل محل دپوی موشکم بوده. یکی دیگر از احتمال تصحیحات قائم 114 هست
که موشک خاص ایرانیه. موشک قائم 114 در ایران برای اولین بار در زمان رونمایی از پهپاد راهبردی فتروس در اواخر آبان 1392 مشاهده شد. قائم 114 موشکی با برد 10 کیلومتر و وزن کلی 50 کیلوگرمه که 15 کیلوگرم اون مربوط به سر جنگیه. همین نکته که وزن سر جنگی این موشک به تنهایی بیش از 35% بالاتر از کل وزن موشک الماسه، بیانگر رده وزنی قائم 114 در بین ضد زره هاست. در واقع قائم 114 و قاسم در دسته ضد زره های سنگین که قابلیت اجرای ماموریت های تاکتیکی ضد استحکامات بتونی و اهداف مختلف زرهی رو دارن توسعه داده شده و ترکیب اون با توان حمل محموله های سنگین تر که در بالگردهای تهاجمی نسبت به پهپادهای سبک و نیمه سنگین وجود داره، اون رو به سلاحی ارزشمند در میدان نبرد تبدیل میکنه. این موشک از 3 سیکر در هدایت خودش استفاده میکنه که شامل سیکر لیزری، سیکر تیوی و سیکر آی آر. و حالا میرسیم به یه جمع‌بندی کلی. همونطور که بالاتر گفتیم در این مورد اشکالاتی وجود داره که غیر قابل انکار در کنار مزایاش. همچنین یک پایگاه مشکوک دیگر توی قشم هست که یک ورودی آبی داره که در صورت وجود چنین پایگاهی امکان استفاده از راه آبی براش وجود داره و شرایطش خیلی بهتر میشه، چرا که برای عملیات و واکنش سریع بسیار مناسب میشه. در نهایت این پایگاه میتونه یه محافظ خوب در برابر تهدیدات باشه و قایق‌ها و شناورها و تسلیحات رو حفظ کنه تا دشمن دستش به اینها نرسه یا زدن چنین اهدافی براش سخت باشه. در صورت وجود راه آبی و تونل‌های متعدد، اجرای عملیات از این پایگاه راحت‌تر میشه. به طور کلی چیز زیادی مشخص نیست و باید جزئیات بیشتری منتشر بشه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه، خداگرد و نگهدار.